ضروریات بڑھ جاتی ہیں تو ان کو پری پلاننگ کرنی چاہیے، اس کے انتظامات ہونے چاہیے. اور جب خاص کر یہ 10 دنوں میں لوڈ شیڈنگ کرنا، عزاداروں کو تکلیف پہنچانا میرے نظریے میں یہ انتہائی نامناسب چیز ہے. امت مسلمان کو آج کے دن کیا پیغام آپ دیں گے؟ دیکھیں یہ دن ہے استقامت کا دن، یہ دن ہے صبر و تحمل کا دن. امام حسین جب میدان کربلا میں تک اپنے 72 خاندان کے لوگوں کے ساتھ تھے تو ان کے سامنے صرف ایک ہی مقصد تھا، وہ تھا باطل کے سامنے استقامت کرنا، نہ وہ کسی کے انتظار میں تھے. تو یہ دن جناب باطل کے سامنے استقامت کرنے کا دن ہے، صبر و تحمل کا دن ہے اور ایک دوسرے سے پیار و محبت کا دن ہے. بہت شکریہ. تھینک یو. سردار صاحب شکریہ شکریہ. بہت شکریہ. Thank you, sir. دوستا اینجی در میزان چوک کسا که دزمویت موجود هستند سردار حیدر صاحب دیگه امروز گودلک از مستا که اکنار اول دفعه که نامی لاو مشون گپ شپ منون درو برای چنل کو. السلام علیکم سردار صاحب. وعلیکم السلام. چطور این سر شما خوب هستین؟ شکر الحمدللہ. سر انتظامات را چی رنگا سیل منین شما که انتظامات سیکورتی چی رنگا ہے سر؟ انتظامات سیکیورٹی شکر الحمدللہ کہ مومن کرنی بسیار فول پروف سیکیورٹی کدن، بسیار افیکٹو انتظامات کدن. و تمام کلانترین چیز کی میں نے سیکیورٹی مسئلہ مشنا وستا کہ میں نے ازادارہ رہا وہ کو تکلیف نہ شنا کیونکہ مومن کرنی کہ بلدے ازادارہ وہ کو تکلیف نہیں ہے و سیکیورٹی اہلکارہ مومن کرنی. لیکن خدا را شکر ماشاءاللہ بسیار خوب انتظامات است. دیروز ہم مودی دی بسیار خوب انتظامات بود و امید از خدا ہے کہ انشاءاللہ یہ روز پر امن تیر شنا و ہر کس بخیر خیریت بخانه خود واپس برسد. سر قوم که است شما بسیار توقعات داره که یک خدا بیامرزه بابی شما بود سردار سردار صاحب بودن دیگه از راه خود که است تنها خیال نمیکرد. بعد از اونها که است کم تنهایی محسوس میشه داره. شما زیاد اکتیو معلوم نمیشین سر دمنه قوم که است چرا که مسئله مسائل من قوم بسیار زیاد است. دیگه شما چی میگین سر که مصرفیات کم داره برای قوم هم کسا برکن شما که قوم کسا از چیزی شما فایده بالکنه سر از موجودگی شما؟ نمو بالکل حاضر هسته. یک چند سال در مابین کم مشکلات در پیش بود، ما خود مدائم در سفر بودم لیکن همیشه امی ذمہ داری بویا، این ذمہ داری از کلانای مو در سر مو آمده و مو این ذمہ داری را قبول داره و انشاءالله همیشه حاضری. هر جایی که ضرورت از مو باشه مو در میدان حاضر انشاءالله. اور چی رنگا سیلین سر روز چی پیغام میدین برای یک تیما بود که اهل سنت برارای ممکن اینجی استش لنگر تقسیم مکدن شانه بشانه آلو روز نمانده سر شما در باره چی میگین سر، چی پیغام میدین سر؟ موز خدا امید مونی که انشاءالله او روز بایا، او روزی پر امن بایا که هر کس مینزی از ته دل خو شرکت بیتنه. مو خود مو یاد مویا وقتی که مریضه بودیم و میمادی من جلوسا راه آواز بود سبیل از طرف برادرای اهل سنت هم بودک، سبیلی بورا برادرین بودک، سبیلی برادرای هندوا بودک، مسیحیا بودک. لیکن چونکه حالات حفاظت و امنیت بسیار خراب شد بس مینزی انتظامیه هم دستایش بسته مشنه اونا راه ازنا بسته شد. ما امی امید بودم از انتظامیه هم امزی توقع دارم که انشاءالله بلده ازنا هم راه واز شونه و هر کسی که عزادار سید الشهدا است او فقط در شیعه کار نداره، او فقط در آذرا کار نداره، او در هر قوم در هر ملت کار داره. هر کسی که عزادار سید الشهدا است عقیدت داره اونا دمین جلوس شرکت بیتنه و امیتر عقیدت مندی خود ظاهر بیتنه. مو در کراچی و پنجاب که سیل منینه خود ما ریزه کلان در کراچی شدم دیگه ما سیلم که اونجا کسی اهل سنت هم کسی گرد است که شیعه کسی اور شیعه در تیواری سنت اهل سنت اگنا کسی پیش است دیگه این چیزی از مو چرا دمنه کویتا این رنگا این روز آمد که ما دور شدی از یک دیگه خب یک لهری نفرت دمین شهر آمد، یک دیواری اینویزیبل وال کی تیار شد مابین قوما مابین برادران و نتیجهش مومن کرنی که حالی هر کس در خانه خو محصور شده، دمین علاقه خو محصور شده و این ذمہ داری تمام ہویا کہ مباید امو رشتہ امو دوستیار واپس زندہ کنی، واپس دمین خانه یک دیگر دمین رشتہ داری دوستی خو واپس بحال کنی کہ امیت مردم دمین قوما یک دیگر بالتا شده. بسیار مهربانی سر، بسیار تشکر. خوش شدم که شما سر امروز گپ زده. خدا عبادت شما قبول کنه انشاءالله. بسیار مهربانی سر. تhank you سر.